چقدر زیباست. الله. یه بار دیگه بگم الله. از جان و دلت بگو الله. دلت شاد باشه که خدا توشه. شکر خدا بکنید که الله مال همه است بدون استثنا. اگر الله مال یک قشر خاصی بود چه کار میکردی؟ راضی و خوشنود شدم و دلم شاده خوشحاله که تو رب من باشی. من غیر از تو نمیپسندم، من غیر از تو نمیپذیرم، من غیر از تو دوست ندارم. بله دوست دارم کسانی که تو دوستشون دارید، دوست دارم عملی که تو دوست دارید، همش خلاصه میشه در دوستی تو.